شاکره، چی درست کردی اینقدر تلخی؟ آب میوه ازت خواسته بودم، نه زهر مار. این کتابارم جمع کنم. خیلی خوب. این چه بی‌تربیتیه؟ بی‌تربیت؟ بی‌تربیتیو که تو کردی. هنوز فراموش نکردم. فراموشم نکن چون حدت یادت بمونی. تو زبانت خیلی دراز نشده؟ این که مراعات میکنم و سکوت کردم معنیش نیست که سرکش بشی و هرچی دلت خواست بگی. خیلی مراقب باش. به نظر میرسه عقلتم از دست دادی. نه خیر، تازه عقلم سر جاش اومده. خیلی ممنون ازت، چون به خاطر تو این اتفاق برام افتاد. اگه بیشتر از این درمان میخوای پس من حاضرم. یه سیلی دیگه هم میخوای؟ به نظر میرسه تو منو دست کم گرفتی. حد خودتو بدون. اتفاقا برای تو بهتره که پا فراتر از حدت نذاری. واقعا؟ اگه از حدم فراتر برم چی؟ دستمو ول کن وگرنه جیغ میزنم. ولم کن. خدا رو شکر که اومدی. الان زخم دستت چطوره؟ خیلی ممنون، خوبه. که اینطور. من دارم میرم سر زمینا. منشی از صبح تا الان چندین مرتبه تماس گرفته. تو یه کاری کن، به مغازه مبل فروشی برو و هر وسایلی که آماده است رو با آدرس خونه احسان تو کراچی بفرست. حتما آقا. درسته. و یه سر به خونهشون بزن. اگه به کمکی چیزی نیاز داشتن حتما بهشون کمک کن. باشه حتما. خیلی خوب. مراقب خودتم باش. بابا من باید برم دانشگاه کارت امتحانمو بگیرم. من که سر زمینا میرم. بهادر تو گیتی رو دانشگاه برسون. میتونی رانندگی کنی؟ بله آقا میتونم رانندگی کنم. خوبه. بابا من نمیخوام با این برم. چرا؟ چرا نمیخوای بری؟ من سر زمینا میرم. رانندم آبجینا رو خرید برده. پس کی تو رو ببره؟ من با تاکسی میرم. حرف اضافه نزن. هرچی گفتم همونو انجام بده. بهادر. بله. اینا برسون دانشگاه. باشه آقا. सितम है खुदाया क्यों प्यार बना